یه پسری بود در همسایگی ما بود، تو کوچه ما بود، عاشق دختری بود پیش از اینکه جنگ شروع بشه. به بهانه رفاقت با من می آمد کنار من میشست، اما منتظر اون گذرگاهی بود که اون دختر قرار بود از اونجا رد بشه بره و بیاد. و یه روز نیومد، دو روز نیومد. سری به مادرش گفتم کجا رفته؟ گفتش که رفته جبهه. عجب، با این دلبستگی که به این داشت جنگ و ترجیح داد. جنگم تازه شروع شده بود. بعد من متعجب شدم. 1 سال گذشت، گفتن کشته شده، جنازش هم بین عراق و ایران مونده. من رفته بودم جبهه، 17 سالم شد، رفتم ما رو رسوندم به یه نقطه‌ای، گفتن یه ماشین میاد چند تا جنازه میاره، شما با اون ماشین برید خط. جنازه ها رو که آورد، من کنجکاو بودم جنازه رو ندیده بودم ببینم از نزدیک. رفتم دیدم رفیقمه، اسمشو دیدم، موی سرش که از کلاهش، استخونای پاش که از کفشش بیرون زده بود، از پوتینش بیرون زده بود، دستاش که اسکلت شده بود، یه اسکلت داخل یه لباس. اون شعر خاموشی لبه هامو یادت هست و من برای این گفتم تو عصر فروردین بی برگشت. خاموشی لبه هامو یادت هست تو عصر فروردین بی برگشت، با نامه‌ای که پشت در آمد بعد از غروب کربلای 8. از تو چه پنهان عاشقت بودم، از دل نه از سلول سلولم. با تو جهانم تازه تر می شد از روزهای طبق معمولم. تو زنده تر بودی یه کوچک سال با دامن گلدار و کوتاهت. گفتم بمانم با تو، گفتی نه. گفتم خدا، گفتی همراهت. گفتی برو، این کوچه ها فردا شب پرسه های روزگار ماست. دشمن رسیده تا لب اربند، فردا همین ساعت قرار ماست. عشق من این خاکم راهت. خندیدم و دل کندم از دنیا. رفتم که برگردم به آغوشت، رفتم که برگردم به رویاها. خون رفت، آتش رفت، من ماندم بی قلب عاشق زیر خاک سرد. عشق تو قطره قطره بیرون زد از چشمهای عاشقم با درد. نفرین به هر کی تو لباس من قلب تو رو با بدلی آزرد. نفرین به دنیایی که خالی شد، نفرین به رویایی که بی من مرد. تو چشمای عکس من گاهی با گوشه چشم تماشا کن. لعنت به این ترسی که بین ماست. من عاشقت بودم، تو هاشا کن. من عاشقت بودم، تو هاشا کن تا این غبار خسته بنشینه. ما با همین، این رابطه، این عشق بین من و بین تو شیرین. وای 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 وای.